سلام به همه آبیا، اس‌اس‌یا، تاجیا و همه فوتبال دوستای دنیا. به کانال خودتون خوش اومدید. بریم با همدیگه بازی‌های اول چمپیونز لیگ دور برگشت رو یک هشتم بررسی بکنیم که با صعود پاریس سن ژرمن و بایر مونیخ تموم شد. توی ویدیویی که برای پیشبینی یک هشتم نهایی چمپیونز لیگ ساخته بودم گفته بودم که مطمئنم 4 تا تیم حتما به مرحله بعدی صعود میکنن. دو تاشون پاریس و بایر مونیخ بودن که دقیقاً این اتفاق افتاد. دو تاشون هم فردا قطعا صعود میکنن که منچستر سیتی و رئال مادریدن. معلوم بود که خب پاریس از سوسییداد خیلی بهتر و بایر مونیخ از لاتسیو و خب روندی که اتفاق افتاد تو دو تا بازی رو با هم دیگه یه بررسی میکنیم تا ببینیم چه اتفاقاتی افتاده و وضعیت تیم‌ها چه جوریه. تو بازی اولی که می‌خوایم بررسی کنیم میریم سراغ بازی سوسییداد و پاریس سن ژرمن. بازی رفت تو فرانسه و شهر پاریس 2-0 به نفع پاریس سن ژرمن تموم شد که دقیقه 58 امباپه گل اول پاریس سن ژرمن رو زد و اونا رو 1-0 جلو انداخت، در حالی که قبلش سوسییداد خیلی خوب داشت دفاع میکرد و فکر میکردن شاید بتونه نتیجه خوبی بگیره مقابل پاریس، اما بالاخره دروازهش باز شد و دقیقه 71 هم بارکولا تونست بازی رو 2-0 بکنه و با 2-0 که پاریس سن ژرمن تو بازی رفت گرفت همه میدونستن که تقریبا کار سوسییداد تمومه. اما قبل از اینکه به اداره هم برن یه تحلیلی بکنیم که قبلش وضعیت دو تا تیم چجوری بود که داشتن بازی برگشت رو با هم دیگه بازی میکردن. از اون ور سوسییدادی که میزبان این مسابقه قرار بود باشه تو لالیگا هفتمه. اونا 10 تا برد 10 تا مساوی و 7 تا باخت دارن که جالب از 10 برد و 10 مساویشون 5 تاش تو خونه است 5 تاش خارج از خونه است و کاملا یک وضعیت مشخصی دارن و 10 امتیاز هم با تیم پنجم که بیلباو باشه فاصله دارن و عملا گرفتن سهمیه سال بعدم تقریبا به نظر میاد براشون غیر ممکن باشه. اونا سرگروه گروه دی بودن بالاتر از اینتر میلان که 3 برد و 3 تا مساوی داشتن و یه تیم شگفت انگیزی بودن که تو 6 تا مسابقه فقط 2 تا گل خورده بودن. اما تو تحلیلی که برای اون گروه انجام داده بودم گفته بودم که اونا گل نخوردنشون به خاطر ضعف بقیه تیم‌ها بوده نه هنرنمایی خودشون. اونا خارج از خونه کلاً گل نخورده بودن اما وقتی رفتن پاریس به راحتی 2 تا خوردن و معلوم شد که خیلی خط دفاعی خوبی هم ندارن. از اون ور پاریس سن ژرمن صدرنشینه لیگ فرانسه است. اونا 16 برد و 7 مساوی و 1 باخت دارن که 8 برد و 3 مساوی و 1 باختش مال خونه است، 8 برد و 4 مساویش برای خارج از خونه. اونا یه تیم کلن برنده تو فرانسه حساب میشن و قطعا امسال هم قهرمان میشن. اونا الان 9 امتیاز با تیم دوم فاصله دارن و خیلی بعیده که کسی بتونه قهرمانی رو از پاریس سن ژرمن امسال تو فرانسه بگیره. ولی خب یه سری مشکلات با امباپه دارن که امباپه به نظر میاد امسالی که احتمالاً سال آخرش توی پاریس سن ژرمن خواهد بود و میخواد از فوتبالش تو فرانسه لذت ببره و عملاً امشب هم اینو نشون داد. یه گل که بازی رفت زده بود و بازی برگشت هم که جلوتر بهتون نشون میدم باز دوتا گل تونست برای پاریس سن ژرمن بزنه و نشون بده که چقدر سطحش از بقیه بازیکن‌های پاریس بالاتره. اونا دوم گروه F یا گروه مرگ بودن بعد از دورتموند صعود کردن بالاتر از میلان و نیوکاسل و امتیازشون انقدر پایین بود که بدترین تیم دوم بودن، اما تو قرعه کشی خیلی خوش شانس بودن و به این سوسییداد خوردن چون اونا فقط یه امتیاز خارج از خونه گرفته بودن و میگفتن پاریس تو خونه خوبه اما خارج از خونه خیلی بد نتیجه میگیره و خب از اونورم سوسییداد به نظر میاد تو خونه تیم خوبی باشه، اما تو بازی برگشت بازم تونست پاریس سوسییداد رو ببره. گل اول مسابقه دقیقه 15 یه حرکت تقریبا میشه گفت انفرادی از کیلیان امباپه که توپ آورد رو پای راستش و یه شوت کاتدار تمیز وارد دروازه سوسییداد کرد تا بازی تو نیمه اول 1-0 بشه برای پاریس سن ژرمن و عملا معلوم بشه که سوسییداد دیگه کاری نمیتونه بکنه و احتمال زیاد هست میشه. اول نیمه دوم لی کانگ‌این کره‌ای تعویض شد و به میدان اومد برای پاریس سن ژرمن و 10 دقیقه بعد دقیقه 56 از وسط زمین کیلیان امباپه رو تک به تک کرد با دروازه‌بان سوسییداد و امباپه هم که راحت این توپ رو گل میکنه و بازی 2-0 شد. دیگه یه جورای پرونده سوسییداد بسته شد، اما اونا تونستن فشار بیارن تا دقیقه 89 کاپیتانشون رو بعد از اینکه حرکت سمت راست کردن و دوناروما توپو فرستاد وسط محوطه جریمه افتاد جلوی کاپیتانشون مورنو و تونست اون باز دروازه رو باز بکنه و بازی 2-1 بشه. در کل پاریس سن ژرمن به راحتی 4-1 سوسییدادو حذف کنه. تو بازی دومی که میخوام براتون تحلیل بکنم بایر مونیخ میزبان لاتسیو بود. بازی رفت و لاتسیو 1-0 برده بود با یه پنالتی دقیقه 69 چیرو ایموبیله و خیلی‌ها فکر می‌کردن که خب لاتسیو شاید تیم خوبی باشه و بتونه واقعا بایر مونیخو
حسب بکنه. ولی وقتی تحلیل میکنین شرایط دوتا تیم رو بررسی میکنین میبینین که لاتسیو هیچ شانسی برای این مسابقه نداشته و من تو همون ویدیو پیشبازی هم که پیشبینی که کرده بودم برای دوره یک هشتم گفتم که درسته که بایر مونیخ بازی رفت و یکیچ باخته ولی به احتمال بالای 90% بایر مونیخ صعود میکنه که دیدین عملا هم به راحتی تونست این کارو بکنه و 3-0 تونست بازی رو ببره و در کل 3-1 صعود کنه. بایر مونیخ تو لیگ آلمان الان وضعیت خوبی نداره. اونا دومن 17 برد و 3 مساوی و 4 باخت دارن که 10 برد و 1 مساوی و 1 باختش برای خونه است، یعنی تو خونه تیم بسیار خوبی ان، اما خارج از خونه 7 برد دارن، 2 تا مساوی و 3 باخت و برای همینم از لاتسیو باختنشون خیلی چیز عجیبی نبود. اونا سرگروه گروه آ بودن و 16 امتیاز هم گرفته بودن و فقط یه مساوی با کوپنهاگن کرده بودن و تونسته بودن باعث حذف منچستر و گالاتاسرای هم بشن تو گروه خودشون و به نظر می اومد که خب کاملا تیم قوی باشن توی چمپیونز لیگ. اما تو لیگ خودشون اونا الان 10 امتیاز از لیورکوزن و ژابی آلونسو عقبن و تقریبا محاله که بتونن برسن و شاید لیورکوزن برای اولین بار بتونه قهرمان بوندسلیگا بشه، اون لیورکوزن بالاخره بتونه یه جامی هم بیاره که به نظر میاد با ژابی آلونسو ممکنه. و الان هم با امیر توی وضعیت بحرانی قرار داره که میگن دارم با ژابی آلونسو صحبت میکنم برای اینکه سرمربی سال آینده بایر مونیخ بشه. کلا بایر مونیخ تو آلمان و بوندسلیگا مدل دوزا برخورد میکنه، هر موقع یه تیم مقابلش قوی باشه و به قولی شاخ بشه بازیکنای اونا رو یا مربیشون رو به قولی ازشون بر میزنه و میاره تو تیم خودش تا دیگه رقیبی نداشته باشه. بارها و بارها این کارو با دورتموند کرد و الان هم وقتش که این کارو با لورکوزن بکنه. از اون ور من چرا گفته بودم لاتسیو هیچ شانسی مقابل بایر مونیخ نداره، به این خاطر که اونا تو لیگ سری آ ایتالیا اونا نهمن، تو 12 برد و 4 مساوی و 11 تا باخت دارن، یعنی تیمی ان که به راحتی میبازن علل خصوص خارج از خونه. اونا داخل خونه 6 برد و 3 مساوی و 4 باخت دارن، اما خارج از خونه 6 برد و 1 مساوی و 7 تا باخت دارن، یعنی اینو از هر دو تا بازی خارج از خونه شون یک شو قطعا میبازن و اگر به تیم قوی بخورن حتما میبازن که بایر مونیخ هم یکی از اونا بود. لاتسیو انقدر وضعش خرابه تو لیگ ایتالیا که 6 امتیاز با تیمی که شانس رسیدن به لیگ کنفرانس اروپا رو داره هم فاصله داره و امکان داره سال آینده اصلا لاتسیو رو تو هیچ جام اروپایی نبینیم و اونا وضعیت خوبی رو با ماوریتسیو ساری ندارن. اونا دوم گروه ای بودن، پایین‌تر از اتلتیکو مادرید و 7 امتیاز تو خونه گرفته بودن و فقط 3 امتیاز خارج از خونه گرفته بودن که معلوم بود خارج از خونه تیم ضعیفین و امروز مقابل بایر مونیخ هم این قضیه رو دیدیم. بازی امروز هم خب از کسایی که بازی رو دیدن کاملا دیدن، از دقیقه 1 تا 90 بایر مونیخ سوار لاتسیو بود و داشت حمله میکرد تا اینکه بتونه بالاخره دروازه تیمو باز کنه که 3 بارم موفق شد این کارو بکنه. دقیقه 38 تو به نظر من به یه حالت تقریبا اتفاقی نشست روی سر هری کین، شاهزاده انگلیسی، که تونست با یه ضربه سر نسبتا شیرجه‌ای دروازه رو باز بکنه و بازی رو یکیچ برای بایر مونیخ بکنه. 2 دقیقه از وقتای تلف شده نیمه اول گذشته بود که شوت دلیخت رو تونست یه جورایی ببره توماس مولر و بازی رو 2-0 بکنه. توماس مولری که گویا قرار نیست فوتبالش تموم بشه، با اینکه سنش خیلی بالا رفته بازم تو بازیه که تو بایر مونیخ بازی میکنه کاملا تاثیرگذاره. وقتی نیمه اول بایر مونیخ 2-0 بود تقریبا دیگه همه مطمئن شدن که لاتسیو به بازی بر نمیگرده. تو نیمه دوم دقیقه 66 لروی سانه دوباره یه حرکت انفرادی کرد، توپ اوورد رو پای چپش و شوت زد که دروازه‌بان گرفت و افتاد جلوی پای هری کین که عمرن این توپا رو از دست نمیده و شاهزاده انگلیسی گل دوم خودش و سوم بایر مونیخ زد و بازی 3-0 شد و در کل بایر مونیخ تونست 3-1 لاتسیو رو حذف کنه. توی دوتا بازی که دیدیم خب کاملا یه تیم از یه تیم دیگه قوی تر بود. درسته که سوسییداد به عنوان سرگروه صعود کرده بود، اما نشون داده بود که کیفیت بالایی نداره و اینو میتونستیم تو لیگ اسپانیا هم ببینیم. یعنی نگاه کنیم اگر یه تیمی تو لیگ خودش اول دوم سوم و به قولی تو کورسه یعنی حالش خوبه، اما وقتی میان گروه بندی میکنن شما امکان داره مثلا سال گذشته تو لیگتون دوم شده باشین و شما رو به عنوان سرگروه بذارن تو لیگ توی جانباشگاه، شما رو به عنوان سرگروه بذارن و تیمای دیگه گروهتون جوری ضعیف باشن که شما بتونید به عنوان سرگروه صعود بکنید. این اتفاق تو جام باشگاه آسیا هم دیدیم. ونفورد کوفوی ژاپن که قهرمان جام حذفی ژاپن بود انقدر تو گروه ساده قرار گرفت توی آسیا که به عنوان سرگروه صعود کرد، اما به راحتی تو دوره بعدش حذف شد. سوسییداد هم به نظر من یه همچین وضعیتی داشت و با اون کیفیتی که داشت معلوم بود که حریف پاری سن ژرمن نیست و از اون طرف لاتسیو هم همینطوره. ببینید
لاتسیو درستی که از گروه خودش صعود کرد، ولی یه صعود خیلی حالا به قولی بگیم ساده از یه گروهی که شدنی بود واقعا صعود کردن و اونقدر گروه قوی نبود بالا اومدن و معلوم بود که حریف بایر مونیخ نمیشن. اون یه گلی هم که زدن تازه در حالی که بایر مونیخ 10 نفره بود، یه بازی نسبتا میشه گفت اتفاقی بوده که تونسته بودن بایر مونیخ بزرگو یکیچ ببرن و تو بازی برگشت قطعا بایر مونیخ بازی رو برمیگردونه. میگم چون بازی ها رو وقتی نگاه میکردیم، هم بازی رفت رو نگاه کنین هم بازی برگشت رو، توی هر دو تا بازی اختلاف سطحی که پاریس با سوسییداد داره خیلی زیاده. یعنی معلوم بود که پاریس خیلی از سوسییداد سطحش بالاتر و میتونه این تیمو ببره. از اون طرف بایر مونیخ هم نسبت به لاتسیو خیلی سطحش بالاتر بود و بایر مونیخ تونست با تمام بحرانایی که داره این بازی رو ببره و خودش رو به جمع هشتم برتر برسونه که حالا باید فردا منتظر بشیم ببینیم منچستر سیتی با کوپنهاگن چیکار میکنه، که خب قطعاً میبره و احتمال 99% هم رئال مادرید لایپزیگ این برو حظ میکنه، احتمالاً تیمای بزرگ خودشونو به جمع هشتم برتر میرسونن. ولی خب هفته آینده بازیای جذابتری داریم که میتونه یه سری اتفاقات عجیب غریب هم توش بیفته. اما این هفته به نظر من بازی چمپیونز لیگ کاملا مشخصه که توش اتفاق میفته، چون همشون یه با تیم خیلی بزرگ به دیدار یه تیم متوسط یا پایین میره.